سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امیدوارم هر کجا هستید حال دلتون عالی باشه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. خوشحالم که امشب میتونم با قسمت دوم از سرگذشت فرشته مهمون خونه های گرم و دلای مهربونتون باشم. عزیزای دلم، ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال و معرفی اون به دوستان و آشنایانتون به رشد کانال خودتون کمک کنید. بی توجه به اصرارای خواهرش، بدون اینکه نگاهی به صورت من بندازه، از خونه بیرون رفت. صدای پچ مهمونا به گوشم میرسید. انگار همه میدونستن حرفای آقا جون و بهانه‌های عمه و باقی اهل خونه همه دروغ بوده. و من عروس فراری بودم که شب عروسیم داماد و قال گذاشتم. از باقی مراسم هیچی نفهمیدم. کل مدت نشسته بودم و در ظاهر با لبخندی مضحک به جمعیت نگاه میکردم. و در اصل داشتم به لحظات سخت پیش روم فکر می‌کردم. به اینکه چطور سر مجید شیره بمالم. به هوودار شدنم. یاد محبت‌های دوران نامزدی افتادم. مجید نمیذاشت اخمی به صورتم بشینه. میگفت جوری خوشبختت میکنم که عالم آدم انگشت بدهم بمونن. آخرای شب بود و رفته از جمعیت تماشاگرای توی حیاط کاسته میشد. ساعت از 12 که گذشت دیگه فقط ما موندیم و اقوام خیلی نزدیک. هنوز مجید برای بردنم نیومده بود که فرید سراسیمه به هم نزدیک شد. بیا بریم داخل آبجی. از ظهر تا حالا هیچی نخوردی. بیا بریم یه چیزی بهت بدم بخوری تا دنبالت نیومدن. با چشم و ابرو اشاره‌ای بهم کرد و فهمیدم میخواد چی کار کنه. میخواست اون شیشه‌ای که قرار بود و به دستم برسونه. وارد اتاق که شدم، فرید سینی برنج و خورش یخ کرده رو جلوم گذاشت و وقتی مطمئن شد کسی پشت در فالگوش نایستاده گفت: بیا قایمش کن فرشته. یه شیشه کوچیک بود درست قد 2 بند انگشت که کف دستم گذاشت و انگشتامو جمع کرد. سری گذاشتمش تو یقه لباسم که فرید با دلهره گفت: به وقتی اتاق تاریکه و مجید هوش و حواس درستی نداره، اینو بریز رو ملحفه. حواستو خوب جمع کن. یه وقت هول نشی مجید بفهمه ها. دیدی که اونقدر خورده بود که حالش به قاعده نبود. خیلی راحت میشه گولش زد. این شیشه سند پاکی توئه. اینجوری شاید خیالشون راحت بشه که تو اون 3 روزی که نبودی دامنت لکه‌دار نشده. تهش هم بی خیال زن دوم گرفتن واسه مجید میشن. میشنوی چی میگم فرشته؟ این شیشه میتونه زندگی و آینده‌تو تغییر بده. اما اگه نتونی درست ازش استفاده کنی. چشماشو محکم رو هم فشار داد و سرشو تکون داد. انگار از تصور اینکه چیزی خلاف اونچه که باید اتفاق بیفته میترسید. سری به نشونه مثبت تکون دادم. بیزار بودم. بیزار از این شرایط، از اینکه باید با دوز و کلک وارد زندگی مجید میشدم. اما مگه چاره دیگه‌ای هم داشتم؟ گم و گور شدنم شب عروسی کم بود. کافی بود بفهمن که اون بلا سرم اومده. اون وقت بلوایی به پا میشد که هیچ کس جلودارش نبود. حتی نریمان عموی مجید. شیشه رو مخفی کردم و بدون لب زدن به اون غذای یخ زده برگشتیم سمت حیاط. طولی نکشید که مجید و مادر و خواهرش برای بردنم اومدن. از ترس رنگ به صورت نداشتم و تمام تنم میلرزید. فرید 10 باری اومده بود کنارم و حین مرتب کردن موها و لباسم بهم تشر زده بود که حق ندارم خودمو ببازم. لااقل به خاطر آینده خودم و آبروی اون همه آدم باید نقشمو خوب بازی می‌کردم و اون نقشه‌ای که کشیده شده بود رو به درستی اجرا می‌کردم. اما من ترس داشتم. ترس و وحشت از اینکه چطور میتونستم کلاه بذارم سر مجید. مجید اما روی پاهاش بند نبود. ستاره خانم 3 فازوشو گرفته بود و سعی می‌کرد سر پا نگهش داره. با همون حال جلو اومد و با صدای بلندی خندید و اشاره‌ای بهم کرد. به به، عروس فراری قشنگ خودم. دیگه اختیار اشکم دست خودم نبود. درسته جز اقوام نزدیک کسی تو حیاط نمونده بود و اونا هم از ماجرای اصلی خبر داشتن. اما بازم حالم بد میشد از توهین و تحقیرای مجید. ستاره خانم سراسیمه اومد جلو. سری خداحافظی کن. دیره. بعد کمی بهم نزدیک شد و با خشم ادامه داد: حال مجیدو که میبینی. تا یه گندی نزده باید بریم. چشمی گفتم و به سمت فریده رفتم. محکم بغلش کردم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. فریده دستی به کمرم کشید و زیر گوشم گفت: مراقب خودت باش. خدا پشت و پناهت باشه. نگاهی به اطرافم انداختم. نه خبری از آقام بود، نه آقا جون و نه حتی رضا. مادرم هم که عین غریبه‌ها سرشو پایین انداخته بود و انگار میلی برای خداحافظی با من نداشت. با غصه گفتم: رضا کجاست؟ آبجی دستی به بازوم کشید. برو فرشته جان. رضا نمون. حتی واسه مراسم عقدم نمون. حالش خوب نبود. بهش حق بده. ستاره خانم سری جلو اومد. بازومو گرفت و گفت: باید بریم. مجید حالش خوش نیست. همین 2 تا در و همسایه هم وضعیتشو ببینن، فردا روز 1000 جور حرف پشت سرمون میزنن. دستم از دست فریده رها شد.
باقی اهل خونه حتی حاضر نشدن نمایشی ازم خداحافظی کنن. با قلبی شکسته از خونه آقا جون بیرون زدم. از خونه‌ای که روزی با هزار شور و شوق مشت به درش کوبیده بودم. وارد کوچه که شدیم مجید یه دفعه اوق زد و زرداب بالا آورد. هرچند خودم عقب کشیدم اما لباس عروسم کثیف شد. ستاره خانم و دختر بزرگش سری زیر بازوی مجیدو گرفتن و مجبورش کردن عقب ماشین بشینه، منم کنارش. و بعد ماشین خیلی زود بدون هیچ تشریفاتی به سمت خونه پدری حرکت کرد. اون موقع‌ها که همه چی خراب نشده بود و خاک بر سر نشده بودم، قرار بود بعد از عروسی به خونه خودم برم. حتی آقا جون جهیزیه سنگینی بهم داده بود و قرار بود مستقل زندگی کنم. یه جهیزیه پر و پیمون رو دهم پر کن. هر چیزی که واسه شروع زندگی لازم بود و آقا جون واسم تهیه کرده بود. هرچند توی اونده رسم بود تازه عروس چند سالی با مادر شوهر زندگی میکرد تا هم کمی دست و بالشون باز بشه همراه و رسم زندگی رو یاد بگیرن. اما من فرق داشتم. من نوه حاج صابر بودم. قرار نبود جلوی قوم شوهر خم و راست بشم. آقا جون جهیزیه سنگین خریده بود تا از اول زندگی مستقل باشم. مجیدم گفته بود فرشته تو شهر بزرگ شده و من نمیخوام مجبورش کنم پیش مادر شوهر زندگی کنه. اما حالا چی؟ نه خبری از اون جهاز داشتم، نه اصلا اجازه رفتم به اون خونه که خودم چیده بودمش. با کمک فریده که ذوق میکرد از دیدن جهیزیه‌ام و آسیه‌ای که قرولون میکرد که چرا ما همچین جهیزیه‌ای نداشتیم. ماشین جلوی در خونه پدری مجید از حرکت ایستاد. یه خونه قدیمی که ارثی پدر مجید بود. قبل از فوت پدرش و ازدواج مجدد مادرش با پدر آقا نریمان این خونه رو به نام پسرش کرده بود. یه خونه خشتی قدیمی که حیاطش گلی بود و اتاقش بزرگ و نورگیر. با وجود داشتن چندین اتاق بزرگ و نورگیر، هجله ما شده بود نزدیکترین اتاق به در حیاط و البته کوچیکترینش. یه اتاق که به زور 12 متر میشد، با یه فرش قدیمی و یه دسته ها فتوشک. همین که وارد خونه شدیم، دامادا دست مجیدو گرفتن و بردنش زیر دوش حمام، بلکه اون حال از سرش بپره. هرچند من ترجیح میدادم لااقل بمونه و نفهمه که اون شب چی بهمون گذشته. منم تک و تنها با لباسی که دامنش کثیف شده بود وسط حیاط حیرون و سرگردون مونده بودم. ستاره خانم با اکراه اشاره به یکی از اتاقا کرد. اتاق تو اونجاست. نگفت اجله. حتی نگفت اتاق شما. گفت اتاق تو. انگار قرار بود جای من و مجید ثوابش هستم. زیر لب تشکر کردم. وارد اتاق که شدم انگار غم عالم تلمبار شد رو دلم. چطور باور می‌کردم هشتم قراره همچین اتاق دود زده و زشتی باشه. اتاقی که حتی یه لامپ پرنور رو هم بهش سیاه دیده بودن. یا حتی یه تشک نو با روکش سفید و کناره‌های گلدوزی شده رو. با همون لباس عروس بدقواره گوشه اتاق نشستم. اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. کمی بعد در باز شد و خواهر بزرگ مجید با یه چمدون قهوه‌ای رنگ وارد اتاق شد. نگاه تندی بهم انداخت و گفت: لباسات این توه. بلند شو تا مجید نیومده لباساتو عوض کن. چمدونو میشناختم. این هم کنار جهازم به خونم برده بودم. با صدای ضعیفی گفتم: باقی وسایلم چی؟ فقط 3 تا چمدون لباس خونگی داشتم. دست به کمر و حق به جانب گفت: ببخشید شازده خانم، دستور بدید اونا رو هم براتون میارن. چی فکر کردی با خودت؟ همینم از سرت زیاده بیچاره. بعدم همونطور که بیرون میرفت قرقر کنان گفت: خیال کرده مردم نوکر کلفتشن. دختره یه وقی. 4 تا فوشم نثارم کرد و در رو محکم به هم کوبید. تنها که شدم در چمدون رو باز کردم. برخلاف انتظارم اما هیچ کدوم از لباسایی که خودم تو اون چمدون گذاشته بودم داخلش نبود. فقط یه سری لباس کهنه توش بود. شک نداشتم لباسای قدیمی خودش بود که توش گذاشته بود. به سختی لباس عروس از تنم بیرون کشیدم. باز کردن موهام اما به مراتب سخت‌تر از بیرون آوردن لباسم بود. سرم پر از سنجاق و گیره‌های ریز و درشتی بود که راضیه خانم برای محکم نگه داشتن موهای پرم بالای سرم استفاده کرده بود. اونقدر حالم بد بود که بی توجه به کشیده شدن موهام همه رو از سرم بیرون کشیدم. از تو چمدون یکی از لباسایی که از بقیه بهتر به نظر می اومد و بیرون کشیدم. اما درست لحظه‌ای که می‌خواستم دامن سفید رنگی که چند جاش لک زرد رنگ به خودش گرفته بود و پاک کنم، در اتاق به ضرب باز شد و مجید با چشمای قرمز وارد اتاق شد. سراسیمه خم شدم تا هرچه سریعتر اون شیشه لعنتی که روی زمین افتاده بود و بردارم که یه وقت مجید اونو نبینه. که مجید در اتاقو بست و جسم نیمه جونش رو تکیه داد به در و با یه خنده که ترس به جونم مینداخت گفت: به به، عجب عروسی. قربون ننم که عجب تیکه‌ای رو واسم لقمه گرفته. ترسیده تو خودم جمع شدم. انقدر آقا جون سفارش کرده بود که تو دوران نامزدی مجید حتی مچ دستم رو هم ندیده بود. حالا چند ساعت بعد از عقد زوری نصف و نیمه لباس تنم بود و جلوش ایستاده بودم و از ترسم حتی جرئت نداشتم
دامنمو درست بام کنم. مجید به سستی قدمی به جلو برداشت. از حواس پرتیش استفاده کردم و سر شیشه را برداشتم و دامنمو پوشیدم. نزدیکم شد و چنگی به یقم زد و منو کشون سمت خودش. اما اونقدری از حال طبیعی خارج بود که قدرتی برای جلو کشیدنم نداشت انگار. با صدای بیجونی گفت: شدم نقل دهن پیر و جوون ده. میفهمی؟ منو بازیچه خودت کردی. تلو تلو خورد و محکم زمین افتاد. بلند و بیجون میخندیدم و همه فرشته. همه با انگشت نشونم میدن. تو فامیل سرم پایینه. زندایی میگه دختر دست گل و آفتاب مهتاب ندیده منو پس زدی که بری این دختر رو عقد کنی. از حال خرابش استفاده کردم و سری دکمه‌های بلوزم رو که کلاً باز بود بستم. هیچ دلم نمیخواست این مرد فکر کنه دارم ازش دلبری میکنم. اصلا از خودم بود بهم دستم نزنه. مجید هنوز داشت پرت و پلا میگفت که در اتاق بدون در زدن باز شد و ستاره خانم شاکی وارد اتاق شد. با حرص نگاهی به من انداخت. پاشو مجید، امشب حق نداری کنار این زنی که بخوابی. مجید اما قاه خندید. این همه خرج کردید و واسم زن گرفتید که پیشم نخوابه ننه. مگه مغز خر خورده باشم؟ کلاه بی غیرتی رو سرم کردم. بذار لااقل یه فیزی ببرم از عروس فراریم. اینو گفت و 4 دست و پا اومد سمتم. کم مونده بود از حال برم. با ترس ناخنامو توی کف دستم فرو کردم که مجید سرشو به سمتم کشوند و با لحن مشمئز کننده ای گفت: عجب لعبتی. ننه، میبینی چه زنی گرفتم؟ ستاره خانم با خشم دختر بزرگشو صدا زد. هر دو یقه مجیدو گرفتن و به زور از اتاق بیرون بردنش. قبل از بسته شدن در ستاره خانم با نفرت نگام کرد. کپه مرگ تو بذار. فردا اول قابله میاد معاینت میکنه، بعد میتونی بری تو بغل پسرم. فکر این که سر مجید و شیره بمالیم از سرت بیرون کن. اینو گفت و در جوری به هم کوبید که ترسیده از جا پریدم. با خودم گفتم خاک بر سر شدی. خاک بر سر فرشته. بدبخت شدی. قابله که بیاد و دستت رو بشه میخوای جواب این قومو چی بدی؟ از پنجره اتاق نگاهی به حیاط انداختم. ستاره خانم به زور آبی به سر و صورت مجید زد و اونو به سمت یکی دیگه از اتاقا برد. خودش هم در رو بست و همراه دخترش به سمت دیگه یه ساختمون رفتن. فکری به سرم زد. با خودم گفتم باید بیدار بمونم و هر وقت بقیه خوابشون برد برم تو اتاق مجید. باید قبل از اومدن قابله هر جور شده مجیدو مجبور می‌کردم بهم دست بزنه. بعدم اون شیشه رو می‌ریختم رو ملحفه تا سند پاکیم دستم باشه. اینجوری ستاره خانم دیگه نمیتونست حرفی بزنه. یعنی دیگه راهی نداشت که بخواد کاری کنه. سرما تا مغز استخونم نفوذ کرده بود. تو اون زمستون سرد هیچ وسیله گرمایشی تو اتاق نبود و من از شدت سرما چند دست لباس روی هم پوشیده بودم و عین بید به خودم میلرزیدم. صدای جیرجیرک‌ها تنها صدایی بود که اون شب سکوت خونه رو میشکست. ساعت از 2:30 شب گذشته بود و 1 ساعتی بود همه چراغا خاموش شده بود. آهسته از جا بلند شدم. در اتاقو باز کردم و سرکی به داخل حیاط کشیدم. هیچ کسی نبود. پاورچین به سمت اتاق مجید رفتم. دستگیره در رو به آرومی پایین کشیدم و وارد اتاق شدم. کمی که چشمم به تاریکی عادت کرد، مجیدو دیدم که پیچیده تو پتوی زخیمی روی تشک خوابیده بود. بی‌معطلی پتو رو کنار زدم و کنارش خوابیدم. با خودم گفتم حتی اگه بهم دست نزنه، همین که اون شیشه رو روی ملحفه بریزم کافیه. میتونم بگم تو حال خودش نبوده و یادش رفته چی کار کرده. اما دروغ چرا؟ تمام بدنم میلرزید. هم از سرما هم از اضطراب کاری که داشتم انجام میدادم. کاری که اگر هوش و حواس مجید سر جاش اومده بود و میفهمید من چی کار کردم، حسابم با کرام الکاتبین بود و آبرو و شرف خانواده‌ام همه به باد میرفت. آبرویی که هرچند به خاطر من لکه دار شده بود. آخه اون وقت شک نداشتم زندم نمیذاشتن. برای اینکه لرزش بدنم کمتر بشه چسبیدم به بالا تنش. گرمای تنش انگار استرابمو کم کرده بود. استرابم که کمتر شد نفس عمیقی کشیدم که یهو بوی عطر تلخی وارد ریه‌هام شد. این بو اصلا واسم آشنا نبود. شک نداشتم این بو برای مجید نبود. لااقل برای مجید تا خرخره نوشیده نبود. تا خواستم به خودم بیام و بفهمم چه غلطی کردم، مردی که از پشت بهش چسبیده بودم تکونی به خودش داد و با صدای بلندی گفت: تو دیگه کی هستی؟ ترسیده جیغ خفه‌ای کشیدم و سری ازش جدا شدم. قلبم داشت از حرکت می‌ایستاد. با خودم گفتم خاک بر سرت. خاک بر سرت فرشته. چطور نفهمیدی این مرد مجید نیست؟ مردی که به خیال خام خودم مجید بود و انگار نبود، توی حرکت خودشو به سمت دیوار کشون. و لامپو روشن کرد و تازه اونجا بود که فهمیدم چه خاکی بر سرم شده. مردی که روبرون بود نریمان بود. عموی مجید. مردی که ریش گرو گذاشته بود تا آبروی من رو حفظ کنه.
از ترس عین بید به خودم می‌لرزیدم. اتاق که روشن شد تازه فهمیدم مجید کمی دورتر از اون روی زمین خوابیده و صدای خور و پوفش به هواست. نریمان با خشمی عجیب از جا بلند شد. با 2 قدم بلند به سمتم اومد و مچ دستمو محکم گرفت و از لای دندونای کلید شده‌اش غرید. چه غلطی میکنی دختر؟ هان؟ قصدت از این کار چیه؟ اصلا میفهمی من کیم؟ و هولم داد سمت دیوار. کمرم به دیوار خورد و از درد تو خودم جمع شدم. مجید تکونی به خودش داد. نریمان که مشخص بود هیچ دلش نمیخواد کسی منو اونجا ببینه، سری چراغو خاموش کرد و مچ دستمو گرفت و فشار محکمی بهش آورد و زیر گوشم پچ زد. یالا، گم شو، برو از اینجا. زود. و منو کشون سمت در. از درد کمر و مچ دستم دلم میخواست جیغ بکشم، اما از ترس بیدار شدن اهل خونه صدامو تو گلوم خفه کرده بودم. وگرنه خوب بلد بودم جواب این مردک خودخواه رو بدم. فکر کرده بود رفتن و کنارش خوابیدن به عمد بوده و از قبل واسش نقشه کشیده بودم. کشون منو برد تا در اتاقم. درو باز کرد و محکم هلم داد داخل. از درد و ضعف بی اختیار زمین افتادم. با اینکه شدت هل دادنش اونقدر هم زیاد نبود، اما من دیگه نای مقاومت نداشتم. حال روزمو که دید انگار دلش واسم سوخته باشه، پا به داخل اتاق گذاشت و با اخمایی در هم گفت: چته؟ تو چرا هی وا میری و میافتی؟ هرس کل اون مدت سرش خالی کردم و گفتم: وایسا سر جات، داخل نیا وگرنه جیغ میکشم و به همه میگم شبونه اومدی تو اتاقم. پوزخندی زد و با عصبانیت نگام کرد. همه هم نشستن حرف تو رو باور کنن. منو باش که دلم به حالت سوخت. دستی به مچ دردناکم کشیدم و گفتم: کمکت بخوره تو سرت. همین کمکایی هم که تا حالا کردی بسمه. یه زنم واسه مجید بگیری دیگه تا عمر دارم مدیون محبتات هستم. برو بیرون. نمیخوام ریخت نحس هیچ کسی رو ببینم. عصبانی بودم. از شکست خوردن نقشه‌ام دلم میخواست جیغ بکشم و تمام خشمم رو سر این مرد مغرور خالی کنم. مردی که انگار سرمایه هوا واسش معنی نداشت، که با اون زیرپوش رکابی توی تنش منو آورده بود تا اتاق. آخ که اگر اون لعنتی تو اتاق نبود، با اون خواب سنگینی که مجید داشت محال بود نقشم لو بره. نریمان سری به نشونه تأسف تکون داد. الحق و والانصاف که لیاقت نداری. هر کسی جای تو بود به جای زبون درازی از من تشکر میکرد که اینطور زندگی تو نجات دادم. رو ترش کردم و گفتم: ممنون ارباب، دست شما درد نکنه. انشالله بتونم واسهتون جبران کنم. اصلا من از خوشی این که دارم هوودار میشم تو پوست خودم نمی گنجم. تازه فردا صبح هم بغض گلومو گرفت و حرفمو خوردم. شاید اگر بهش میگفتم زن داداشش قراره واسم قابل خبر کنه و رسوام کنه، کاری برام میکرد. شاید میتونست جلوی ستاره خانم رو بگیره. ولی آخه با چه رویی بهش میگفتم؟ چشماشو ریز کرد و گفت: هان؟ چیه؟ فردا صبح چی؟ لب گزیدم و حرفمو خوردم. با خودم گفتم اصلا بذار رسوا بشم. بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. تهش برم میگردونن خونه ی آقا جون. جوابشو که ندادم قدمی به سمتم برداشت. گفتم فردا صبح چی؟ واسه چی لالمونی گرفتی؟ من عادت ندارم سوال بپرسم و بی جواب بمونه. نگاه تندی بهش انداختم. به تو هیچ ربطی نداره. برو بیرون. برو تا جیغ نزدم. نگاه حقارت‌آمیزی بهم انداخت. خلایق هرچه لایق. بی‌لیاقتی. منو بگو که تو این دهکوره موندم تا چند روز هوای توی احمق رو داشته باشم. بذار من همین فردا برم، اون وقت آرزوی داشتن همین اتاق خالی و سردم به دلت میمونه. اینو گفت و با عصبانیت بیرون رفت. پشیمون بودم از زبون درازی. گفتم خاک بر سرت فرشته. به جای اینکه ازش تشکر کنی که تو رو از زیر دست و پای مجید بیرون کشیده و نذاشته بلایی سرت بیارن، زبون درازی میکنی. به جای اینکه ازش تشکر کنی و با زبون نرم اونو تو جبهه خودت بکشونی، اونو از خودت روندی. کاری کردی که کلا ول کنه و بره. از پنجره دیدم که برگشت تو همون اتاقی که مجید بود. پس نقشه رفتن پیش مجید و ریختن اون شیشه روی ملحفش کاملا منتفی بود. با حرص روی زمین نشستم. نمیدونستم دیگه باید چی کار کنم و چه خاکی بر سرم بریزم. یه رو بیشتر نگذشته بود و من از سرما نمیتونستم چشم رو هم بذارم. با صدای تقی که به در خورد سری از جا بلند شدم و با صدای لرزونی گفتم: کیه؟ صدای مغرور و طلبکار خودش بود. باز کن ببینم. لبخندی به لبم نشست. گفتم این بار اگر پیله کرد و گفت فردا صبح چه خبره، بهش میگم زن داداشش میخواد قابل خبر کنه. من که دیگه آبرویی جلوی این قوم نداشتم. حداقل شاید میتونستم با این کار از بی آبروتر شدنم جلوگیری کنم، که با دیدن 2 پتوی سنگین توی دستش از رفتار خودم شرمنده شدم. پتو رو پرت کرد تو بغلم و گفت: فردا روز سرماخوردگیت هم میندازی گردن ما بی چشم رو. فعلا اینا رو داشته باش، فردا میگم بخاری نصب کنن تو اتاق. صبح که بیدار شدی این پتوها رو کسی نبینه. حوصله شر ندارم.
اینو گفت و حتی منتظر نموند ازش تشکر کنم. برگشت تو اتاق و احتمالاً این بار واقعاً گرفت خوابید. منم اونقدر خسته بودم که پتوها رو پیچیدم دور خودم و سعی کردم بخوابم. اما مگه فکر و خیال دست از سرم بر می داشت. با خودم گفتم حتما نریمان فردا خونه است و ستاره خانم جرئت نمیکنه جلوی اون قابل بیاره. صبح زود با صدای ضربه‌ای که به در اتاق خورد چشم باز کردم. هنوز گیج خواب بودم، اما اولین چیزی که به ذهنم رسید مخفی کردن پتوها بود. سری جفتش رو جمع کردم و پشت پرده مخفی کردم، چون اگه پتوها رو می‌دیدن نه تنها واسه نریمان که واسه خودم دردسر می‌شد. در اتاق باز شد و ستاره خانم با اخمایی در هم وارد شد. انگار خودش هم از سرمای اتاق تعجب کرد، چون دستش رو دور بازوش حلقه کرد و غرغر کنان گفت چقدر سرده. بعدم تشری رو به من زد. یالا، آفتاب تا وسط اتاق اومده، تو هنوز خوابیدی؟ خبر فرستادم پی قابله. باشو جمع کن خودتو. آهی کشیدم و اتاقو جمع و جور کردم. ستاره خانم که رفت از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. ساعت 8 صبح بود و سرمای هوا واقعا آزاردهنده بود. اونقدر هوا خشک بود که پوست صورتم ترک خورده بود. خواستم از کنار پنجره رد بشم که در اتاق باز شد و نریمان بیرون اومد. دستی به موهای پریشونش کشید و به سمت شیر آب رفت. جز اون کسی تو حیاط نبود. باید شرم و حیا رو کنار میذاشتم و تمام جرأتم رو جمع می‌کردم و میرفتم و بهش میگفتم ستاره خانم چه قصدی داره. از ترس اینکه کسی بیاد تو حیاط و من به هدفم نرسم، بی‌معطلی به سمت حیاط رفتم. با صدای بسته شدن در اتاق، نریمان به سمتم برگشت. همون رکابی سفیدی که دیشب به تنش بود هنوز تن داشت و یه شلوار گرمکنه مشکی. نمیفهمیدم این مرد چطور تو این سرما با این سر و وضع بیرون میومد. من که اگه دست خودم بود، یه پتو مینداختم رو خودم و بدون اون هیچ جا نمیرفتم. منو که دید بی تفاوت بهم، صورتشو خوش کرد و انگار نه انگار من اونجا. اما کمی بعد وقتی دید هیچی نمیگم گفت چته؟ چی میخوای؟ لب گزیدم و نگاهی به اطراف انداختم. چقدر وقیح بودم که میخواستم همچین موضوعی رو به یه مرد غریبه و نامحرم بگم. برای لحظه‌ای پشیمون شدم از گفتنش و قدمی به عقب برداشتم و گفتم هیچی. من میخواستم، یعنی گفتم پتوها رو چیکار کنم؟ کجا ببرم؟ گفتید کسی نبینه آخه. از شیر آب فاصله گرفت و چشماشو ریز کرد. حرف اصلی تو بزن. همون حرفی که بابتش حتی یادت رفته چارقد سرت کنی و سلخت اومدی وسط حیاط. لب گزیدم و تو دلم فوشی نثار خودم و حواس پرتیم کردم و دستی به موهای خوش شدم کشیدم. معلوم نبود راضیه خانم آب شکر زده به موهام یا چی که عین چوب خوش شده بود. به سختی لب باز کردم و زمزمه کردم ستاره خانم میخواد، یعنی دیشب گفت قابل خبر کرده. واسه همین مجیدی شب نمون. من دیگه نتونستم ادامه بدم. از فکر رسوایی بیشتر اشک تو چشمم جمع شده بود. به چه فلاکت و حقارتی افتاده بودم. با بوق سرمو پایین انداختم که نریمان کلافه گفت زنداداش قابل خبر کرده. بی حرف سری به نشونه یه مثبت تکون دادم و همزمان قطره اشکی روی صورتم نشست. نفس عمیقی کشید و گفت برو تو اتاقت. میرم باهاش حرف میزنم. بین گریه لبخندی زدم. سرمو بالا گرفتم و گفتم ممنونم. بابت دیشبم معذرت میخوام. من قصد بدی نداشتم. فکر کردم اونجا مجید. سری تکون داد و اشاره کرد برم. بی‌معطلی به سمت اتاق دویدم. نیم ساعت بعد که ستاره خانم با قابله وارد حیاط شد، نریمان سری از اتاق بیرون اومد. انگار گوش به زنگ اومدنش بود. سری دویدم و یواشکی در اتاقو باز کردم. نریمان با صدایی که سعی می‌کرد زیاد بالا نره، به تندی گفت چه خبر زنداداش؟ این خانم کیه سر صبحی آوردی اینجا؟ ستاره خانم دستپاچه شد، اما سری خودشو جمع و جور کرد. یه موضوع زنونه است نریمان جان. شما دخالت نکنی بهتره. نریمان اما دست بردار نبود. چه موضوع زنونه‌ای؟ واسه چی مجیدو دیشب فرستادی اتاق من؟ مگه دیشب شب عروسیش نبود؟ چی کار داری میکنی زنداداش؟ میخوای ما رو انگشت نمای همه کنی؟ دیشب واسه چی این دختره رو فرستادی تو اون اتاقی که سرد و دود زده؟ ستاره خانم که دید نمیتونه به نریمان دروغ بگه با قاطعیت گفت این یه موضوع زنونه است نریمان خان. یه موضوع بین من و عروسم. مسلماً تا زمانی که خیال من بابت یه سری موضوع راحت نشه، نمیذارم بچم تو اون اتاق پا بذاره. بعدم شما گفتی عقد کن تا این رسوایی تموم شه. عقد کردن دیگه. شما هم بیشتر از این کاروبار تو به امون خدا رها نکن. صدای قدماشونو شنیدم. داشتم به سمت اتاق می اومدن. هراسون به سمت ته اتاق رفتم. مثل پرنده ی اسیر در قفسی بودم که شکارچیش کلید قفس رو به دست گرفته بود و داشت هر لحظه بهش نزدیک میشد. قلبم تون تون میزد و کل تنم عرق کرده بود. دستگیر یه در که پایین رفت، حس کردم جون از تنم رفت.
که یهو صدای جدی نریمان به گوشم رسید. زنده داشت. بهتره قبل رفتنم تکلیف زمینای پشت برکه و زمینای لب جاده مشخص بشه. حتی تکلیف این خونه. بالاخره منم هزینه کردم. ستاره خانم که تعجب و با توی صداش موج میزد گفت: این کارا رو به خاطر این دختر میکنی؟ اصلا میفهمی این دختر چه کرده با آبرو و حیثیت ما؟ صدای نریمان اما نزدیکتر شد. این زن رو رد کن بره. نزار ماجرا بیخ پیدا کنه و به غریبه ها کشیده بشه. روز اول شرط ما همین بود. همه چیز بین خانواده خودمون حل میشه. کمی بعد صدای پرهرس ستاره خانم به گوشم رسید. ساره خانم، شما برو. بعدن خودم میام خونت، مزد اومدن تو میدم. بین گریه لبخندی به لبم نشست و پاهم سوس شد و روی زمین افتادم. هرچند شک نداشتم ستاره خانم به این راحتی دست از سر من بر نمی داشت و به محض دور دیدن چشم نریمان قطعاً دوباره قابل خبر می کرد. اما به هر حال از این ستون به اون ستون فرج بود. خدا رو چه دیدی؟ شاید زمین و زمان جوری می چرخید که همه چیز مطابق میل من می شد و صدای تشت رسوایی که به زمین خورده بود بیشتر از این گوشه فلک رو کر نمی کرد. اما امید تنها چیزی بود که میتونست منو سر پا نگه داره. دستگیره در بالا رفت و در اتاق بسته شد. نفس راحتی کشیدم و دست و پای بیجونم و رها کردم روی زمین. صدای بحث و جدل آهسته‌ای می اومد. اما راستش دیگه برام مهم نبود چی میگن. همین که قابل رفته بود و من از این یه مرحله جسته بودم برام کافی بود. چند ساعت بعد مجید از خواب بیدار شد. نریمان تو حیاط و اخمایی در هم دور ماشینش بود و من داشتم از گوشه پنجره بیرون رو نگاه می‌کردم. به محض بیرون اومدن مجید، نریمان جلو رفت و چیزی بهش گفت. بعدم اشاره‌ای به اتاق کرد و از جلوی مجید کنار رفت. مجید با قدمای سوس به سمت اتاق اومد. در رو که باز کرد با اضطراب ایستادم و سلام کردم. اثر خوردنی دیشب از سرش پریده بود. چشماش قرمز شده بود و اخماش حسابی در هم بود. بدون اینکه جواب سلاممو بده گوشه‌ای نشست. اینجا چرا اینقدر سرده؟ میبینید که بخاری نداره. غرغر کنن گفت: والا که لیاقت همین اتاقم نداری. هر کی جای من بود تو این ده رسوات میکرد، نه اینکه با عزت و احترام عقدت کنه. دندونامو به هم فشردم و گفتم: چقدرم احترام میذارید؟ اصلا شما اومدی اینجا چیکار؟ از مادرت اجازه گرفتی؟ نگاه تندی به هم انداخت. فعلا برو، خدا رو شکر کن نریمان طرفتو گرفته، وگرنه شک نکن وضع حالت این نبود. روی زمین دراز کشید و دستشو روی چشمش گذاشت. کارم به جایی رسیده که همون بهم میگه برم سراغ زنم. جمله‌اش تموم نشده یهو دستشو برداشت و با عصبانیت نشست و گفت: نمیخوای بگی واسه چی فرار کردی؟ واسه چی شب عروسی قالم گذاشتی؟ هان؟ از خشونت کلامش و عصبانیتش ترسیدم و با بغض گفتم: فرار نکردم، دزدیدنم. بالش کنارشو محکم پرت کرد سمتم. جیغ خفه‌ای کشیدم و جا خالی دادم. انگار حرفم خیلی بهش فشار آورده بود که از جا بلند شد و بی مقدمه لگدی به صورتم کوبید و فریاد زد: دروغ نگو، همه چی مشخصه. فرار کردی و حالا میگی دزدیده شدی؟ دردی تو فکم پیچیده شد و ناخودآگاه سرم به عقب کشیده شد. آخی از درد گفتم و اشک سرازیر شد روی صورتم. از دماغ و دهنم مایع روی دستم میریخت و سرم نبض میزد. مجید با خشم یقه لباسمو گرفت. اگه روز اول کتک خورده بودی زبون باز میکردی و میگفتی فاسقت کی بوده. لااقل میفهمیدم پس مونده یکی رو عقدم کردن. اینو گفت و محکم هلم داد. زمین خوردم و تو خودم جمع شدم. آدمی نبودم که التماس کنم. حتی نمیخواستم مجید اشکمو ببینه. واسه همین سرمو پایین انداخته بودم. مجیدم انگار سکوت من جری ترش کرده بود که این بار با پاشنه پا چنان ضربه‌ای به سرم کوبید که ناخودآگاه فریادی از درد کشیدم. حس می‌کردم بیناییمو از دست دادم. دستمو رو سرم گذاشتم و ناله کردم. سرم داشت از درد منفجر می‌شد و چشمام دیگه هیچ جا رو نمی‌دید. صدای به هم خوردن در اتاق به گوشم رسید و بعدش صدای فریاد نریمان: چه غلطی می‌کنی تو پسر؟ مجید حق به جانب گفت: زنمه، اختیار دارشم. این که دیگه آبروی شما نیست که هی بکوبیدش تو سرم. چند باری پلک زدم. واقعا هیچی نمی‌دیدم. فریادی کشیدم و گفتم: هیچی نمی‌بینم. من چشمم هیچ جا رو نمی‌بینه. مجید با صدای لرزونی گفت: مزخرف نگو. اینقدر لیلی بلالات گذاشتن که دور برداشتی. بلند بلند گریه می‌کردم و سعی می‌کردم ذره‌ای از فضای اطرافمو ببینم. اما در کمال ناباوری موفق نمی‌شدم. صدای نریمان رو شنیدم که با عصبانیت گفت: چی کارش کردی؟ و پشتبندش کسی مچ دستمو محکم گرفت. نریمان بود. منو ببین دختر. سرتو بگیر سمت من. با گریه گفتم: نمی‌بینم. همه چی سیاهه. بابا کوبید فرق سرم. نریمان توی حرکت ناگهانی زیر بغلمو گرفت و بلندم کرد. مجید اما با اعتراض گفت: چی کار میکنی نریمان؟
زن منو کجا میبری؟ جوابشو نداد. به شدت معصب بودم بابت اون شرایط. انگار وارد حیاط شدیم چون هوا سردتر شد. صدای قدمای تندی به گوشم رسید و بعدش صدای وحشت زده ستاره خانم. نریمان، چی کار میکنی؟ این دختره. نریمان با عصبانیت گفت زنده داشت. در ماشینو باز کن. خودت هم بپوش، این دختر رو ببریم بهداری ببینم پسرت چه گندی زده. در ماشینو باز کردن و من رو روی صندلی عقب نشوندن. کمی بعد دوباره در ماشین باز شد و پتوی سنگینی روی پام انداخته شد. صدای جدی نریمان به گوشم میرسید. اینو دور خودت بپیچ. هوا سرده. ستاره خانم حق به جانب گفت من باها جایی نمیام نریمان. این دخترم دروغ میگه. مجید میگه فقط یکی کوبیده تو سرش. با یه ضربه سر مگه کسی کور میشه؟ نریمان با خش در ماشینو بست و فریاد زد در حیاطو باز کن به جای این حرفا. از زور گریه نفسم بالا نمیومد. مدام چشم میچرخوندم بلکه چیزی ببینم. انگار کم کم بیناییم داشت برمیگشت. نور رو کم کم داشتم میدیدم. از خونه که بیرون رفتیم نریمان نگران گفت هنوز چیزی نمیبینی؟ با صدای لرزونی گفتم یکم نور میبینم. سرعتش رو بیشتر کرد. حالم داشت از اون شرایط به هم میخورد. بیزار بودم از اینکه یکی به هم ترحم کنه یا به خاطر من خودشو به درد سر بندازه. وقتی رسیدیم به بهتری ده جلوی چشمم رو تار میدیدم. کنارم با فاصله ایستاد، اما جوری که اگه نیاز به کمک داشتم بتونم بهش تکیه کنم. و ازم خواست جلو برم و وارد بهتری بشم. وارد که شدیم دکتر که مرد جوانی بود به محض دیدن نریمان از جا بلند شد. به به آقا نریمان، چه سعادتی. نریمان سلام سردی کرد. میای معاینه کنی یوسف؟ گویا چشمش درست نمیبینه. با اشاره نریمان روی صندلی نشستم. دکتر مشغول سوال جواب کردنم شد و همزمان روی صورتم رو با گاز تمیز میکرد. وقتی فهمی سرم ضربه خورده و اول هیچی نمیدیدم و حالا کم کم بیناییم داره برمیگرده، رو به نریمان گفت فعلا که گویا بینایی داره برمیگرده. احتمالاً ضربه باعث شوک شده. ولی میخوای برای اطمینان ببره شهر عکسی از سرش بگیرن. ممکنه ضربه تبعات دیگه‌ای به دنبال داشته باشه که طولانی مدت خودشو نشون بده. نریمان کلافه گفت حتما باید عکس بگیره. همینجوری نمیفهمی؟ نه متاسفانه. حتما باید از سرش عکس گرفته بشه. نگران نباش. انشالله که چیزی نیست. اگه اشتباه نکنم عروس برادرته. درسته؟ همونی که نریمان حرفشو قطع کرد و گفت دست درد نکنه. اگه دکتر خاصی تو شهر میشناسی آدرسشو بنویس تا برم. دیدم لحظه به لحظه داشت بیشتر میشد. دکتر روی کاغذ چیزی نوشت و به دست نریمان داد. به منشی دکتر بگو از طرف منی. شرایطو توضیح بدی همون روز بهت نوبت میده. نریمان تشکری کرد و از جا بلند شد. منم با قدمای کوتاه به دنبالش. دکتر برای سردرد و آسیبی که به صورتم دیده بود مسکن نوشته بود. نریمان دارو رو گرفت و هر دو به سمت ماشین رفتیم. نزدیک ماشین که شدیم چشمم به دوتا از همسایه‌های قدیمی خونه آقا جون افتاد. چادرشون رو جلو کشیده بودن و همونطور که خیره به ما نگاه می‌کردن زیر گوشم پچ پچ می‌کردن. معصب سوار ماشین شدم. نریمانم در حالی که زیر لب حرفایی میزد سوار شد. آبرو واسمون نذاشتی. کم حرف پشت سرمون هست. اینم میشه قوزه بالا قوز. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. واقعا درد سر بزرگی برای این مرد درست کرده بودم. برای مردی که علت این همه کمک کردنش به خودم رو نمیدونستم. نریمان کلافه نگاهی به صورت خیس اشکم انداخت. خیلی خوب. نمیخواد انقدر آبغوره بگیری. نشیدی دکتر چی گفت؟ گفت گریه ممنوع. ممکنه به چشم آسیب اساسی برسونه. ماشین که به حرکت در اومد بی اختیار گفتم مجید واقعا میخواد زن دوم بگیره. از تو آینه نیم نگاهی به هم انداخت. شرطمون روز اول همین بود دیگه. انتظار دیگه ای داری؟ با بغض نه ضعیفی گفتم. مجیدو دوست نداشتم. یعنی نه این که از اول دوستش نداشته باشم. نه. وقتی اومد خواستگاریم و آقا جون تاییدش کرد، مهرش به دلم افتاد و علاقه‌مند شدم بهش. رفته رفته روز به روز وقتی با هم صحبت شدیم و هم کلام، بیشتر و بیشتر مهرش به دلم نشست. مرد بدی نبود. مهربون بود. هوامو داشت. خودش میگه وقتی تو مراسم عروسی فرید منو دیده بود، عاشقم شده. اما مجید اون روزا رو نمیشناختم. مرد بیرحمی که تا مرز کور کردنم رفته بود. بعد یه ماجرا این بود که من به مجید حق میدادم چشم دیدن منو نداشته باشه. اما زن دوم گرفتن، داشتن یه هوو از تحمل من خارج بود. از درمانگاه که کمی دور شدیم، نریمان دوباره نیم نگاهی به هم انداخت و گفت از حالا لازم نیست ازای اتفاقی که نیفتاده رو بگیری. الان که دست زن دومش رو نگرفته بیاره جلو چشم تو. آهی از ته دل کشیدم و زیر لب گفتم بالاخره که میاره. به بعدم فکر کن دختر جون.
اینجوری کمتر اذیت میشی. مکث کوتاهی کرد و سرعتش رو کم کرد و با تردید ادامه داد: هیچ نشونی از مردی که تو رو دزدیده بود نداری؟ یه اسم، یه نشونی از چهرش، یه آدرس، هر چی که بشه باهاش گیرش انداخت. فقط یه سرنخ میخوام. وقتی گفت دزدیده شدی شرمنده شدم. از اینکه این مرد باور کرده بود من بیگناه دزدیده شدم معذب شدم و گفتم نه، هیچی ازش نمیدونم. صورتش رو میپوشون. اسمی هم از خودش نبرده بود. چشمامو بست وقتی منو میبرد. وقتی برمیگشتم من بیهوش بودم. نزدیکای ده به هوش اومدم. عقب یه وانت افتاده بودم. با یادآوری اون چند روز و شبی که برگشتم گرگم شدت گرفت. کاش میتونستم اون اتفاقاتو از مغزم پاک کنم. نریمان دستشو محکم روی فرمون کوبید و گفت نمیشه که. داخل چطور میشه یکی بیاد ناموس آدمو بدزده ببره هر غلطی خواست بکنه بعدم ما بشینیم به تماشا؟ دختر جون واسه چی زودتر از اون خونه زدی بیرون؟ دستمو مشت کردم و با صدای ضعیفی گفتم بازجویی میکنید؟ شما هم خیال میکنید من فرار کردم؟ اگه فرار کردم واسه چی برگشتم؟ از تو آینه خیره شد تو چشمام، جوری که انگار حقیقتو میدونست و ترجیح میداد فعلا سکوت کنه. البته که اگر حقیقتو میدونست همون لحظه میرفت و طلاقمو از برادرزادش میگرفت. تا رسیدم به خونه دیگه هیچ حرفی نزدم. همش خودمو سرزنش میکردم که چرا هیچ حرفی برای گفتن ندارم. اون عوضی گند زده بود به زندگیم و من حتی جرئت نداشتم اسمشو بگم. دم در که رسیدیم به سمتم برگشت. ناخودآگاه نگاش کردم. صورت مردونه و خشنی داشت. از اون مدلایی که وقتی تو چشمات نگاه میکرد دلت هوری میریخت و به هزار گناه کرده و نکرده اعتراف میکردی. شک نداشتم اگه یه بار دیگه چشم تو چشم ازم میپرسید که چطور دزدیده شدی زبون باز میکردم و از شدت ترس راحت لو میدادم چه غلطی کردم. برای چند ثانیه‌ای اونم خیره به صورتم شد و یه دفعه به خودش اومد. یخ بذار رو دماغت. چقدر ورم کرده؟ طلبکار گفتم هنر دست برادرزاده شماست. بعدم از ماشین پیاده شدم و جوری درو به هم کوبیدم انگار این مرد با حسابانی بدبختی منو تنهایی و بیکسیم شده بود. خیلی زودم از کارم پشیمون شدم، اما روی برگشت و معذرت خواهی کردن رو نداشتم. کلاً اون روزا اونقدر تلخ بودم که حتی خودم دیگه خودمو نمیشناختم. ستاره خانم وقتی فهمید برای عکس سرم باید برم بنای داد و بیداد کرد. میگفت همین الانم که دست این دختر رو گرفتی و فردای عروسیش با صورت زخم و سیل بردیش بهداری هزار جور حرف پشتمون میزنن. نریمانم انگار از هیچی قد حرف مردم و رفتن آبروش هراس نداشت، چون کلاً قید رفتن به شهر رو زد و فقط به من گفت که اگه درد خاصی داشتم بهش بگم و منم شک نداشتم که محال بود از این مرد کمک بخوام. بعد از اینکه کلی ستاره خانم لیچار بارم کرد برگشتم تو اتاق سرد و نمور خودم. کمی بعد صدایی به گوشم رسید و پشتبندش مجید در رو باز کرد و همراه نریمان یه بخاری نفتی آوردن گذاشتن کنج اتاق. مجید بدون اینکه نگام کنه دستی به لباسش کشید. سرکار خانم اگه زحمتت نیست نفت تو اتاقی که کنار مطبخه، خودت راش بنداز. زیر لب تشکر کردم. از بوی نفت بیزار بودم، اما لااقل از سرما بهتر بود. تنها که شدم قبل از تاریکی هوا پیت نفت آوردم و بخاری رو روشن کردم. نریمان همراه پدر مجید رفته بود بیرون. منم در نبوده اون جرئت نداشتم پا از اتاقم بیرون بذارم. ستاره خانم میرفت و میومد و منو نفرین میکرد و میگفت چراغ خونه یه بچم خاموشه. میگفت حالا که از روز اول بنا شده مجید هر وقت دلش خواستم بگیره باید هر چه زودتر آستین بالا بزنم و یه دختر ترگل برگل آفتاب مهتاب ندیده رو واسش پسند کنم تا بچم از این حال و روز در بیاد. ریحان خواهر بزرگشم میگفت باید صبر کنیم تا عمو برگرده شیراز، چون تا اون هست طرف این دختره رو میگیره و یهو دیدی قضیه زن گرفتنم این قضیه قابل آوردن منتفی شد. کما بیش فهمیده بودم کل اهل خونه از نریمان حرف شنوی دارن، جوری که موقع نهار که شد نریمان با صدای بلندی از ریحان خواست منو برای نهار صدا بزنه. هرچند هیچ کس چشم دیدن منو نداشت، اما انگار تو اون خونه نریمان حرف اول و آخر رو میزد. حالا چرا این جوون اینقدر حرفش واسه همه برو داشت رو نمیدونم. اگه سن و سالی ازش گذشته بود یا برادر بزرگتر بود میتونستم هضم کنم، اما الان نمیدونم. البته یکی دوباری از مرم شنیده بودم که مجید و خانواده‌اش هر چی دارن صدق سر نریمان و آقاشه. گویا مادرشون بعد از فوت شوهر اولش با مرد ثروتمندی وصلت کرده بود که باعث شده بود همشون به نون و نوایی برسن. حتما واسه همین بود که نمیذاشتن نریمان از دستشون دلخور بشه. واسه نهار معذب رفتم سر سفره، اما مگه دستم به اون سفره میرفت؟ ستاره خانم برای برادر شوهرش سنگ تموم گذاشته بود و مدام خودشیرینی میکرد که آقا نریمان اینو واسه تو درست کردم. میدونستم فسنجون و ترش دوست داری و سالاد شیرازی رو با آبقوری زیاد.
نریمان هم هر چند تشکر میکرد اما اصلا زیاد غذا نخورد. بعد از نهار وقتی داشتم ظرفا رو جمع میکردم تا کمک ریحان ببرم بشورم، نریمان گلویی صاف کرد. بشین عروس. آب دهنمو به سختی قورت دادم و نشستم. نریمان این نگاهی به مجید انداخت. من با آقا جون این دختر حرف زدم. ریشکه رو گذاشتم که این رسوایی جمع بشه مجید. اگه بنا باشه هر روز صدای جنگ و دعوا از این خونه بلند بشه یا این دختر اون اینو مالین بیفته گوشه خونه، پس ما ولو نسبت غلط اضافه کردیم یه عروسی رو انداختیم تا دهن پیر و جوون این ده رو ببندیم. مجید، جلو زنت میگم. گذشته ها گذشته. این دختر الان زن توئه. ناموسته. میخوای بری زن دوم بگیری باشه. بگیر. اما به وقتش. بذار یه سال بگذره بهونه بیار. برو زن دوم بگیر. به هر حال کم نیستن مردایی که تو این ده زن دوم دارن. اما تو این مدت زندگی میکنی باهاش. تو عروسی و عزا با هم شرکت میکنید. من باید برگردم شهر. اما حواسم به تو و زندگیت هست. مجید آهسته چشمی گفت و چشخوره‌ای به من رفت. مشخص بود واسش نمیصرفه که با هم مشتهم بده هم بشه. ستاره خانم اما پرغیظ و غضب مثل تمام این چند روز گفت: اگه این دختر عروس این خونه است، باید پا به پای ما کار کنه. نمیشه که اون بشینه و ما کلفتیشو بکنیم. یالا دختر، بودو برو کمک ریحان ظرفا رو بشور. نیم نگاهی به نریمان انداختم. انگار منم برای کارام نیاز به اجازه اون داشتم. اونقدر جذبه داشت که ناخودآگاه منم همسو با اهل خونه شده بودم. اشاره کرد که برو. سریع از جا بلند شدم و به سمت حیاط رفتم. ریحان تا چشمش به من افتاد دستی به کمرش کشید. بیا بشور. از کت و کول افتادم. سرمو گرم شستن ظرفا کردم و به اون 1 سال فرصتی که نریمان واسم خریده بود فکر کردم. به اینکه من اصلا میتونم تو این مدت دل مجیدو به دست بیارم و کاری کنم تا قید زن دوم گرفتن و بزنه یا نه. اصلا زندگی من با مجید قرار بود به کجا کشیده بشه. اونم با مشکل وحشتناکی که من داشتم. دم غروب بود که نریمان از اهل خونه خداحافظی کرد. برای چندمین بار سفارش منو به مجید و باقی اهل خونه کرد و سوار ماشینش شد و رفت. با رفتنش حس کردم دیگه تو اون خونه امنیت ندارم. و الحقم که درست فکر می‌کردم. شاید ماشینش هنوز از ده بیرون نرفته بود که ستاره خانم رفت دست قابله رو گرفت و آوردش واسه معاینه من. میگفت کفنم بکنن، نمیذارم قبل از معاینه دست پسرم بهت بخوره. وقتی در اتاقم زده شد و چشمم به سار خانم افتاد، انگار اسرائیل اومده بود دیدنم. جوری یخ کرده بودم، انگار نه انگار بخاری رو تا آخرین حدش بالا برده بودم. ستاره خانم با غیظ منو کنار زد. بیا تو سار خانم. بیا الان دیگه کسی نیست مزاحم کارت بشه. عرق سردی روی تنم نشسته بود. چش چرخوندم توی حیاط دنبال مجید. خوش خیال بودم که فکر می‌کردم اون نجات هم میده. ستاره خانم تشری بهم زد. دیالا بیا به تمرگ اینجا ببینم. ترسیده نگاش کردم. اگه سار معاینم میکرد بیچاره میشدم. اون وقت ستاره خانم همین فردا میرفت یه زن واسه مجید میگرفت و من سیاه‌بخت‌تر از چیزی که بودم میشدم. انگار داشتم به سمت چوبه میرفتم. با ترس و لرز جلو رفتم. زبونم عین چوب خوش شده بود. حتی نمیتونستم التماس کنم تا قید معاینه رو بزنن. روی زمین دراز کشیدم. جوری که من میلرزیدم دیگه نیاز معاینه نبود. از اون حجم از ترس معلوم بود رو سیاه از این معاینه بیرون میام. سار خانم که اومد سمتم زدم زیر گریه. خاله جان تو رو خدا دست بردارید. من تو نامزدی مجید. لب به دندون گرفتم و سکوت کردم. چی میگفتم؟ مجبور بودم بندازم گردن مجید. ستاره خانم نیشگون سفتی از رون پام گرفت و با غیظ گفت: عین سگ دروغ میگی دختر یه هر جایی. مجید قسم خورده که دستش به توی نجس نخورده. هرز پریدنای خودتو گردن بچه من ننداز. گریم شدت گرفت. تقلا کردم فایده نداشت. ستاره خانم عین فرشته مرگ دستامو محکم گرفته بود و نمیذاشت در برابر ساره خانم مقاومت کنم. حالم داشت از خودم به هم میخورد. از زن بودنم، از ضعیف بودنم، از اینکه عین یه وسیله توی خونه بودم که باید اول مطمئن میشدن دست دوم نیستن و بعد میخریدنم. سرمو به زمین فشردم و گریم اوج گرفت. گریه میکردم و التماس میکردم دست بردارن از این کار. مدام میگفتم من با مجید بودم. اما معلوم بود کسی حرفمو باور نمیکنه. ساره خانم که انگار دیدن این صحنه براش عادی باشه، سری مشغول معاینه شد و کمی بعد رو به ستاره خانم گفت: چشمت روشن ستاره. عروس دختر نیست. گشتی چشم بازارو کور کردی با این عروس گرفتنت. خوبه والا. این همه دختر خوب تو قوم و طایفه رفتی انگ دست گذاشتی رو دختر که اصلا معلوم نیست تو اون شهری که بزرگ شده چه غلطا که نکرده. ستاره خانم عین گرگ زخم خورده از تنه‌های ساره افتاد به جونم. هر جایی رو که میتونست میزد و میگفت بی آبروت میکنم. میگفت حالا که نریمان نیست میدونم چطور حق تو کف دستت بذارم. و اونقدر زیاده روی کرد
که ساره خانم انگار دلش برای گریه های من سوخت که ستاره خانم عقب کشید و گفت خیلی خوب تو هم کشتی دختره رو. اصلا واسه چی رفتی عروس فراری رو با عزت و احترام آوردی خونت که امروز مجبور باشی همچین حرفایی بشنوی؟ دستم و حفاظ سر و صورتم کرده بودم. ستاره خانم موهامو رها کرد و کمی عقب رفت. حس می‌کردم کف سرم میسوزه. تو همون یه روز قد کل عمرم کتک خورده بودم. تو دلم گفتم حقته فرشته. هر چی بخوری حقته. اصلا حقته وسط همین حیاط چالت کنن. تازه اینا هنوز حقیقتو نمیدونن. اگه باد به گوششون برسه که من چه غلطایی کردم که واسه یه لحظه هم زندم نمیذارن. ستاره خانم خسته از زدنم از جا بلند شد. لگدی نثارم کرد و با خشم گفت بلایی سرت بیارم که مرگ تو آرزو کنی. خیال کردی میشی خانم خونه یه بچم؟ نه جونم. داغش رو به دلت میذارم. دست یه دختر آفتاب مهتاب ندیده رو میگیرم میذارم تو دست پسرم. تو هم تا عمر داری باید شاهد خوشبختی پسر منو حووت باشی و دق کنی از غصه. تنهام که گذاشت گریم شدت گرفت. از ته دل با استوبانی رنج و عذابم رو نفرین کردم. هرچند با استوبانیش غریبه نبود. از اون خودم بود. تو خودم جمع شدم و چش رو هم گذاشتم. نمیدونستم در نبود نریمان قرار چی به سرم بیاد. دمدمای غروب بود و باد و بارون بدی می اومد. صدای سوسه باد میپیچید تو خونه. مجید تازه برگشته بود و ستاره خانم حقیقت و کف دستش گذاشته بود. صدای فریادش لحظه ای قطع نمیشد. منم از ترس چفت در رو انداخته بودم. شک نداشتم مجید بیاد تو اتاق زندم نمیذاره. هنوز صدای داد و فریاد مجید قطع نشده بود که ضربه‌ای به در اتاق خورد و صدای پرخشم ستاره خانم به گوشم رسید. یالا بیا بیرون. فرش مهمون خونه رو باید بشوری. به سختی از جا بلند شدم. فرش شستن اونم توی بارون. انگار این زن عقلش رو پاک از دست داده بود. با احتیاط در رو باز کردم و گفتم تو این بارون مگه میشه فرش شست؟ چنگی به بازوم زد و منو کشون بیرون از اتاق. سرمایه هوا تا مغز استخون آدم میرفت انگار. در کمال تعجب 2 فرش 12 متری تو حیاط بود و داشت زیر بارون خیس میخورد. هولم داد سمت فرش و گفت میری میشوری. بعدم میبری بالا پشت بوم و میندازی که تا صبح که بارون بند بیاد خشک بشه. با حرص دستمو کشیدم. نمیشورم. مگه عقلم کمه این موقع شب تو این بارون فرش بشورم؟ انگشتاشو فرو کرد تو دستم و گفت نمیشوری؟ وقتی انداختم تو کوچه میفهمی باید به حرف من گوش کنی یا نه؟ جلوی چشمم قفل بزرگی به در اتاق زد. باورم نمیشد همچین کاری با هم بکنه. زبونم انگار بند اومده بود. به سمتم برگشت و کلیدو گذاشت تو یقش. تا اینا رو نشوری در اتاقت باز نمیشه. حالا میخوای امشب بشور، میخوای بذاریش واسه فردا صبح. بعدم بی خیال به سمت مهمون خونه رفت. با عصبانیت قفل در رو کشیدم و تلاش کردم در رو باز کنم. و وقتی دیدم موفق نمیشم لگدی بهش زدم و به سمت فرشا رفتم. همه رو لگد مال کردم. از شدت سرما انگشتام جمع نمیشد و کل تنم میلرزید. بدون اینکه تمیز فرشا رو بشورم به سختی بلندش کردم و کشون به سمت پشت بوم بردم. ولی مگه زورم میرسید ببرم بالا؟ روی همون پله خشتی اول رهاش کردم و رفتم سمت مهمون خونه. بدون در زدن در رو باز کردم. ستاره خانم داشت چای میخورد و خدا میدونست من چقدر دلم یه استکان از اون چای گرم میخواست. تا منو دید صداشو برد بالا. نه یا خلا، خونه زندگیمو به گند میکشی. مگه قرار نبود فرشا رو بشوری؟ مختصر گفتم شستم و بعد دستامو دور خودم حلقه کردم. بیزار بودم از سرما. ستاره خانم با تعجب گفت 2 فرش 12 متری رو تو نیم ساعت شستی؟ گفتم میتونید برید تو پشت بوم ببینید. دندوناشو به هم فشرد و با حرص گفت فردا ببینم کثیفه دوباره باید بشوری یا؟ با خودم گفتم تا فردا بارون بند میاد و اگه بخواد دوباره بشورم حداقل تو روشنایی یه روز و گرمای آفتاب بهتره. ستاره خانم با اکراه کلید اتاقو به سمتم پرت کرد. کلیدو تو هوا گرفتم و بی تشکر به سمت اتاقم رفتم. حالم بد بود. درد کتکایی که خورده بودم به کنار، درد اون تحقیر هم که داشت نابودم میکرد کنار. لباس خیسم را عوض کردم و بخاری رو زیاد کردم و فرو رفتم زیر پتو. خیره شدم به سقف اتاق و به این فکر کردم که چی شد که کارم به اینجا کشیده شد. و فکرم کشیده شد به 6 سال قبل. به روزایی که فکر میکردم بدبخت‌ترین آدم روی زمینم و خبر نداشتم از بازیای تلخ روزگار. هیچ وقت فکر نمی‌کردم 6 سال بعد آرزو کنم برای لحظه‌ای به همون روزای تلخ گذشته برگردم. پاییز 6 سال قبل. با گریه خیره شدم به بابا که اصلا تو این عالم نبود و با دهن باز خوابیده بود و خورخور می‌کرد. سقف خونه چکه می‌کرد و صداش اینه یه سمفونی عذاب‌آور بود. عذاب‌آور واسه ما که کل پاییز و زمستون باید به این صدا گوش می‌کردیم.
از بارون بیزار بودم. کل پاییز و زمستونو باید با بوی ناز سر می‌کردیم و جرأت اعتراضم نداشتیم. دستی به بازوی دردناکم کشیدم و رو به مادرم که با غصه داشت لباس منو بسته پینه می‌کرد گفتم: تمام جونم درد می‌کنه. نامرد یه جوری زده نمیتونم از جا تکون بخورم. بدون اینکه نگام کنه گفت: تقصیر خودته. 1000 بار بهت گفتم باهاش دهن به دهن نذار. آخر یه جوری میزنتت که ناقص میشی، میافتی رو دستم. میمیری تو هم عین خواهرات هرچی گفت بگی چشم، یا فقط باید کتک بخوری تا ادب بشی. 2 روز دندون سر جیگر بذار تا رضا برگرده. با حرص گفتم: چی کار میکردم؟ این موقع شب تو این بارون و سرما میرفتم واسه کیف و حال آقا، از اون آشغالا میگرفتم. خودت جرأت داری این ساعت از خونه بری بیرون؟ اونم تو این محله ترب و داغون؟ چرا ازش جدا نمیشی؟ چرا ما رو از این وضعیت خلاص نمی‌کنی؟ آسیه و فریده بدبخت کم تاوان دادن. حالا نوبت منه. ماهی کشید. بخت و اقبال ما همین بوده دختر جان. طلاق بگیرم کجا برم؟ سایه آقات از سرم کم بشه، همین یه ذره امنیتی که داریم هم از دست میره. همین سقف رو هم از دست میدیم. با بغض از جا بلند شدم. این لعنت به این امنیت نداشته و این سقف که کل سال داره چکه میکنه. امروز فرداست این سقف رو سرمون خراب شه. از کدوم سقف حرف میزنیم؟ اینو گفتم و با قدمای بلند به سمت حیاط رفتم. واسم مهم نبود که بارون به شدت میومد و کل تنم خیس میشد. فقط میخواستم برم جایی که صدای نفسای اون مردو نشنوم. مردی که به ظاهر پدر بود اما از هر غریبه‌ای برای من غریبه‌تر. با صدای ضربه‌ای که به در حیاط خورد از جا بلند شدم. لنگون لنگون به سمت در رفتم. در رو که باز کردم چشمم به اون مرتیکه عوضی افتاد. ادریس، ساقی محل. یه جای سالم تو صورتش نبود. بس که با هر کس و ناکسی در افتاده بود. اخمی کردم و در و نیمه باز بستم و با حرص گفتم: فرمایش، چی کار داری اینجا؟ خندید. دندونای یکی در میونش حالمو به هم میزد. آقا زنگ زده واسش آشغال بیارم پری جون. مردک نکبت منو پری صدا میزد. دلم میخواست چشمای وقیحش رو از کاسه در بیارم. در رو به هم کوبیدم و با صدای بلندی گفتم: آقام غلط کرده با تو مردک چشرون. هوا بغض برگشتم داخل. آقام هنوز خواب بود. تو دلم گفتم الهی خواب به خواب بری که زندگی واسه ما نذاشتی. وارد تنها اتاق خونه شدم. 2 طرف اتاق پر بود از تشک و لحاف و وسیله‌های کهنه و به درد نخور. وسط اون وسایل جایی برای خودم باز کردم و دراز کشیدم. 13 سالم بود و به 1000 زور و ضرب داشتم میرفتم مدرسه. درسم اونقدر خوب بود و معلما اونقدر ازم راضی بودن که مادرم با وجود اینکه مخالفت با شوهر و گناه کبیره میدونست، واسه مدرسه رفتن من جلوی آقام وایساده بود. میگفت فریده و آسیه بی سواد موندن، نمیذارم تو هم بشی لنگه اونا. صبح که برای رفتن به مدرسه از خواب بیدار شدم، بارون بند اومده بود و هوا صاف بود. تا آقام خواب بود، سری وسایلمو جمع کردم و صبونه نخورده از در خونه بیرون زدم. چند قدمی اما بیشتر از خونه دور نشده بودم که صدایی به گوشم رسید. هی دختر، با تو هم. وایسا ببینم. با تعجب برگشتم و نگاهی به پشت سرم انداختم. مردی تقریباً 40 و چند ساله با اخمایی در هم اشاره‌ای به در می‌کرد و اسم آقامو می‌آورد و میگفت این خونه ماست. سری به نشونه بله تکون دادم. قدمی به سمتم برداشت و گفت: دخترشی؟ زبونم دراز بود. ننه میگفت آخر سر همین زبون درازت کار دستمون میدی. مفتشی یا مسئول سرشماری؟ مرد سری به نشونه افسوس تکون داد. برو بگو اون بابای بی غیرتت بیاد دم در، کارش دارم. شونه‌ای بالا انداختم و پشتمو بهش کردم و گفتم: من دارم میرم مدرسه. باهاش کار داری در خونه رو بزن. بعدم بی توجه به صدا زدن یه مرد دوون به سمت مدرسه رفتم. زور که برگشتم خونه با دیدن موتور رضا هیجان زده قدمامو تندتر کردم. رضا تنها برادرم بود. عین جونم دوستش داشتم. 100 بار خودش رو سپر من کرده بود و نذاشته بود از دست آقا کتک بخورم. در حیاطو که باز کردم با دیدن ننه که روی پله نشسته بود و بلند گریه میکرد شوکه شدم. هول افتاد به دلم که نکنه بلایی سر داداش رضا اومده. دویدم جلو و نگران گفتم: چی شده ننه؟ رضا کجاست؟ داداش. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.